بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه و بعد. بینندگان عزیز و ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما ایزان هستم. در برنامه گذشته ما در مورد آداب اخوت و برادری صحبت کردیم و به چند آداب اشاره کردیم. یکی از این آداب گفتیم اولا نیت صالحه باشه، نیت خالصانه باشه برای خدا. انتخاب دوست خوب، انسان حسن اختیار، یعنی این که انسان در اختیارش موفق باشه، اختیار نیکو داشته باشه که چه دوستانی رو انتخاب میکنه. سوما محبت به خاطر خدا باشه، الحب فی الله باشه، فقط شخص رو به خاطر خدا دوست داشته باشه. چهارم گفتیم خبر دادن به اون برادر مسلمان که شما او رو دوست داری. این جزو سنت و دستورات اکید اسلامه که اگر یکی از شما برادر مسلمانش رو به خاطر خدا دوست داره، به او این خبر رو بده که او دوستش داره به خاطر خدا. در روایت دیگری اومده که اذا احب احدكم صاحبه فلیأته فی منزله فلیخبره انه یحب لله. یعنی اگر یکی از شما که برادر مسلمانش رو دوست داره، بیاد خونش، بیاد به منزلش و به او خبر بده، بهش بگه که من تو رو به خاطر خدا دوست دارم. ادب پنجم که خیلی مهمه و ممکنه بسیاری از ماها امروزه اینگونه عمل میکنیم، اینه که دوستی به خاطر خوبی و نیکی کردن شخص به ما باعث نشه که نیکی کردن او به ما باعث زیادی محبت بشه، ما بیشتر دوستش داشته باشیم و اگر در حق ما خوبی نکرد یا بدی کرد ما اونو دوست نداشته باشیم. این بهش نمیگن الحب فی الله، بهش نمیگن الحب فی الله. محبت به خاطر خدا اینه که فرقی نمیکنه اون شخص به تو خوبی میکنه یا بدی میکنه، تو به خاطر خدا اونو دوست داری، نه به خاطر شخص خودش که حالا خوبی کرد شما دوست بیشترش میداری یا دوستیتون بیشتر میشه نسبت به او، محبت شما بیشتر میشه نسبت به او و اگر از او بدی دیدید یا جفایی دیدید یا خشکی دیدید و شما رو خوب تحویل نگرفت، شما هم دیگه اصلا اونو رها میکنی. این گونه نباشه. پس محبت به خاطر خدا هرگز به خاطر خوبی زیاد نمیشه و به خاطر جفا و خشکی و به خاطر بدی کم نمیشه. اصل اینه که چنان که در حدیث اومده رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمند صل من قطعک و اعطی من حرمک و اعفو عمن ظلمک. این قاعده دین مبین اسلامه. صل من قطعک، میگه تو وصل کن کسی که با تو قطع رابطه کرده. یعنی تو با کسی که با تو قطع رابطه کرده قطع رابطه نکن، صل، تو وصل کن، قطع رابطت رو نگه دار، قطع رابطت رو داشته باش، یعنی قطع رابطه نکن، صله رحم رو داشته باش، وصل، صله رحم رو وصل کن. و پس میگه صل من قطعک، با کسی که با تو قطع رابطه کرده قطع رابطه نکن، رابطه تو ادامه بده. و اعطی من حرمک، و کسی که تو رو محروم کرده بهش بده، او رو محروم نکن، چون تو به خاطر خدا داری میدی، نه به خاطر اون طرف یا شخص. اگر کسی به تو بدی کرد یا به تو چیزی نداد یا تو رو از چیزی محروم کرد، شما مقابله به مثل نمی کنید، بلکه اینکه شما به خاطر رضای خدا میدید. الا تحبون ان یغفر الله لكم. در موضوع حادثه افک، وقتی که مستح
که از اقوام و خیشان حضرت ابوبکر بود و در مسئله افک سهیم شد و دست داشت و صحبت‌هایی کرد. حضرت ابوبکر به مستح انسان فقیری بود، همیشه حضرت ابوبکر بهش کمک میکرد و مخارج زندگیشو میداد. وقتی که این موضوع شد و حضرت ابوبکر گفت دیگه خلاص من کمکش نمیکنم. خداوند قرآن رو نازل کرد، فرمودن الا تحبون ان یغفر الله لکم؟ آیا شما دوست ندارید خداوند شما رو مورد مغفرت و آمرزشش قرار بده؟ پس این دلیل بر اینه که ما نباید مقابله به مثل کنیم. اگر کسی به ما ناسزا گفت و فحش و بد و بیرا گفت یا با ما بدرفتاری کرد، ما با او بدرفتاری نمی کنیم. ما با او بدرفتاری نخواهیم کرد. چنانکه در احادیث زیاد اومده، میگه وقتی که رسول خدا صلی الله علیه و میفرمایند که اگر انسانی که روزدار هست و کسی با او درگیر شد و ان صابه احد او شاتمه فلیقل انی امرؤ صائم، اگر در حال روزداری کسی با شما جر و بحث کرد، دعوا کرد، شما بهش بگید من شخص روزدار هستم. اینجا شما قال قضیه رو میکنید، دیگه اون شخص متوجه میشه که خودش داره اشتباه میکنه و دنباله حرف نمیره دیگه. و آتی من حرمک، پس به کسی که تو رو محروم کرده بده، شما مثل اون نباش. شما مقابله به مثل نکن. انسان مسلمان رضای خدا مد نظرش هست، نه اینکه طرف. یعنی ما وقتی که به کسی کمک میکنیم، به فقیری یا مستمندی اعانت میدیم و کمکش میکنیم، این به این خاطر نیست که ما به خاطر اون شخص این کارو میکنیم، نه، ما به خاطر رضای خدا این کارو میکنیم، چون خداوند به ما امر کرده که به فکر همدیگر باشیم، به فقرا و مستمندان کمک کنیم. پس ما داریم به خودمون کمک میکنیم، نه اینکه به اون طرف یا به اون شخص. نه، این کمکی که ما به اون طرف میکنیم به خاطر خودمون هست، نتیجهش به خود ما برمیگرده. تو نیکی میکن و در دجله انداز که ایزد در بیابانت دهد باز. یعنی انسان وقتی که با دستی میده، با دست دیگرش میگیره. شما این نیکی و این کار خوبی که انجام میدید، یعنی حتی در رودخانه هم که بندازی، خداوند میگه در بیابان به تو پس خواهد داد. یعنی هر جا که بری این نتیجه کار خوبت، یعنی شما خواهی گرفت در هر جا که باشه. واعف عن من ظلمک، انسانی که به تو ظلم کرده، ظالم هست، به تو ظلم کرده، شما او رو عفو کن، ببخش. چون عفو و گذشت چیز خوبیه، در اسلام بهش زیاد اهمیت داده شده. و در قرآن کریم اومده که چه چیزی خوبه؟ قل العفو، یعنی عفو و بخشش چیزی بسیار پسندیده و نیکویی است. انسانی که میتونه حقشو بگیره، قدرتش هم داره، ولی میبخشد، گذشت میکنه. و در احادیث ما داریم که من ترک شیئا لله عوضه الله خیرا منه. اگر انسان به خاطر رضای خدا چیزی رو ترک بکنه، چیزی رو رها بکنه، خداوند چیز بهتری رو به او عطا میکنه. مثلا شما اینجا واعف عن من ظلمک، کسی به تو ظلم کرده، تو عفو میکنی، به خاطر رضای خدا عفوش میکنی. پس اینجاست که خداوند به تو عزت و رفعت میده.
در حدیث ما داریم که خداوند به خاطر عفو و گذشت بنده او رو عزت و افتخار میده، او رو بلند مرتبه میگرداند. اگر انسان دنبال بلند مرتبگی، دنبال عزت و افتخار، بخشش کنه، عفو کنه. عفو و بخشش هر گونه هست، نه اینکه وقتی ما بگیم عفو و بخشش حتما باید این که مادی باشه، نه، معنوی هست، مادی هست، نصیحت هست، هر چیزی. انسان یعنی گذشت در هر کاری هست، بخشش در هر کاری هست، عفو و بخشش و گذشت. پس انسان عفو کردن و گذشت کردن چیز بسیار خوبی است و شرطش اینه که به خاطر رضای خدا باشه. و در حدیث هم باز ما داریم که یعنی اون محبت وقتی میگیم به خاطر رضای خدا باشه، در حدیثی که مشهور از 7 یظلهم الله فی ظله، اون 7 گروهی که در فردای قیامت زیر سایه عرش الهی هستند، در از جمله یکی از این 7 یعنی رسول خدا صلی الله علیه و میفرمایند که و رجلان تحابا فی الله اجتمع علیه و تفرقا علیه. اون دو شخص یا اون دو مردی که به خاطر رضای خدا با هم دوست شدن و هدفشون به خاطر همین رضای خدا با هم جمع شدن و تفرقا علیه و به خاطر رضای خدا هم از هم دوست و جدا شدن. یعنی محبت به خاطر رضای خدا باشه، جدایی هم به خاطر رضای خدا باشه. نه اینکه حالا من دوست میشم با اون طرف، دوستی میگیرم به خاطر اینکه منفعتی گیرم میاد و فایده میبرم. وقتی فایده نبرم و فایده گیرم نمیاد دیگه دوستی رو ول میکنم. نه، این فایده نداره. اینطوری نباشه که ما این دوستی و این محبت به خاطر مال دنیا باشه، به خاطر متاع دنیوی باشه. نه، به خاطر رضای خدا باید باشه. اگر به خاطر متاع دنیوی باشه و مال دنیا باشه، این دوستی هیچ ارزشی نداره. خداوند در قرآن کریم میفرماید الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقون. دوستان و یاران در فردای قیامت بعضیاشون با بعضی دیگر چی هستن؟ یومئذ الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو. بسیاری از اونها یا بعضی از اونها با بعضی دیگر چیه؟ دشمن هستن. در فردای قیامت دوستان با هم دیگر دشمن میشن. الا المتقون، مگر انسانهای متقی و پرهیزگار که این دوستیشون به خاطر چیه؟ به خاطر رضای خداست. پس بسیاری از این دوستی ها، بسیاری از این حالا اخوت و برادری و این دوستی که در این دنیا وجود داره، بسیاری از این دوستی ها به خاطر منافع دنیوی است و به خاطر دنیاست، به خاطر رضای خدا نیست. چون در این دنیا مشخص نمیشه که کی با تو مثلا به خاطر رضای خدا دوسته و کی به خاطر منفعت با شما دوسته. اینها دیگه در فردای قیامت ظاهر میشه و مشخص میشه. و به همین خاطر خدا الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقون. در فردای قیامت این دوستان بعضیاشون با بعضی دیگر چیه؟ دشمن هستند، دشمنی دارن، مگر انسانهای متقی و پرهیزگار که این دوستیشون یعنی واقعی است و حقیقی است، چون به خاطر خدا بوده و برای خدا بوده. پس این دوستی است که پایدار هست، چون به خاطر خدا و برای خدا بوده. اون چه که به خاطر خدا و برای خداست همیشه میماند، ولی اون چه که به خاطر دنیا و متاع دنیوی است زائل میشه و از بین میره. و این دوستی یعنی ماندگار نیست، موقتی است. از دیگر آداب اخوت و برادری، اخلاق خوب.
با دوستان با اخلاق خوب انسان رفتار بکنه. حسن خلق اصلی است در تعامل با خلق خدا. یعنی شما وقتی که با خلق خدا برخورد میکنید باید با اخلاقی والا و نیکو برخورد بکنید و این دستور اکید اسلامه. و پیامبر صلی الله علیه و آله میفرماید انما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق. من میگه مبعوث شدم تا اینکه مکارم اخلاق رو کامل بکنم. و ابوذر غفاری رضی الله عنه روایت میکنه، میگه قال لی رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه رسول خدا صلی الله علیه و سلم به من فرمودند اتق الله حیثما کنت و اتبع السیئة الحسنة تمحوها و خالق الناس بخلق حسن. میگه رسول خدا به من سفارش کردند و فرمودند که ای ابوذر اتق الله حیثما کنت، هر جا که هستی تقوای خدا را پیشه کن، هر جا که هستی و بودی خدا ترس باش، تقوای الهی را پیشه کن. و اتبع السیئة الحسنة تمحوها، اگر کار بدی انجام دادی پشتش علی طول کار خوبی انجام بده که اثر اون بد رو از بین میبره و نابود میکنه. و اتبع السیئة الحسنة تمحوها، پیوست کار بد کار خوب انجام بده تا اینکه کار خوب اثر اون کار بد رو محو و نابود سازد. ان الحسنات یذهبن السیئات، خداوند میفرماند نیکی ها سیئات رو از بین میبره. ان الحسنات، به درستی که حسنات و کارهای خوب، یذهبن السیئات، کارهای بد رو نابود میکنه و از بین میبره. پس و اتبع السیئة الحسنة تمحوها، پیوست کار بد کار خوب انجام بده تا اینکه اون کار خوب اثر اون بد رو از بین ببره. اینجا مهمه و خالق الناس بخلق حسن، و با مردم با اخلاق نیکو برخورد کن و رفتار کن. و خالق الناس، و با مردم با اخلاق نیکو به خلق حسن رفتار کن. پس انسان با دیگران با اخلاق خوب، با رفتار خوب، با کردار خوب برخورد میکنه و رفتار میکنه و این اخلاق خوب باعث ایجاد محبت میشه و اون طرف نزد مردم محبوب میشه. و خداوند در قرآن کریم اخلاق رسول الله را ستوده و انک لعلی خلق عظیم، به درستی که تو دارای اخلاق بسیار عظیم و بزرگی هستی. انشاءالله که خداوند به همه ما اخلاق نیکو را عطا بکنه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.